سلام دوستان، با یکی دیگر برنامه نویسی با رضا، پروگرامینگ ویت رضا در خدمت هستم. امروز یه پروگرامی میخوام بنویسیم تو پایتون که ابتدا با با مدل ویندوز شروع میکنیم. شاید مدل مکش هم بهتون نشون بدم. کاری که میخوام بکنیم اینه که یه تکسی بدیم به این کد پایتونمون و اینو برای ما کامپیوتر وایس اوور کنه، سینتزایز کنه و این تکسی که ما میخوایم رو برای ما بخونه. کاربردش چیه؟ برای یکی از پروژه‌ای که داریم ما میخوایم این هشدارهایی که داریم و برای اپراتورامون نه فقط به صورت ویژوالی نشون بده، ولی میخوایم به صورت وایس پخش بشه که اینا بشنون تو محیط کاری. فکر کردم این به درد بخوره و اینو اینجا براتون شیر کنم. لینکشو میذارم برای توی گیت هاب پروژه، توی لینک تو دیسکریپشن هست. Let's get into this. خب کاری که میکنیم اینه که بذاریم با ویژوال استودیو شروع کنیم. اگه ویژوال استودیو کار نکردین، اول که مجانیه، با ویژوال استودیو اسنشیال یا کامیونیتی فرق میکنه. این فقط برای کد نوشتن خوبه، یه آیدی فنسیه. خب بیایم برای کد پایتونمون یه دونه فولدر درست کنیم. Let's call it voiceover. این پروژه select this folder. خب یه فایل جدید باز بکنیم. لایبرری که نیاز داریم ازش لایبرری import win32 communication client بذاریم نام به صورت win.cl. خب اینه بذاریم say it. خب توی ویندوز برای اینکه ما میخوایم الان از سیستم وایس کامپیوتر اپراتینگ سیستم استفاده کنیم، توی ویندوز این لایبرری به دردمون میخوره که بهمون اجازه میده با چیزهای مختلف، با سیستم ها سرویس های مختلفی که ویندوز آفر میده بتونیم کامیونیکیت کنیم با از طریق پایتون. توی مک ورژنش فرق میکنه، توی لینوکس فکر نمی‌کنم اصلا وجود داشته باشه و اینکه ثرد پارتی باشه. خب الان لایبرریمون رو وارد کردیم. بعد الان ما میخوایم بریم بگردیم سیستم توی ویندوز ببینیم کدوم سرویس برای سرویس اسپیکشون میخوایم، سرویس وایسشون میخوایم. میگیم که اسپیک برابر با win.cl دیسپچ میخوایم. میگیم برای ما دیسپچ کن چیو SAPI. نیازش اینا رو حفظ کنیم. اینا رو میتونیم این قسمتش میتونیم گوگل کنیم راحت. و میخوایم بگیم که ما سیستم API میخوایم سیستم وایس رو بخوایم. و بذاریم الان راحت ترین مثالی که میخوایم بزنیم برای اینکه بخوایم اون تکستی که میخوایم اینجا برامون بخونه. من تریپل کوت استفاده میکنم که این تو بتونم اینتر داشته باشم، هر کرکتری که بخوام داشته باشم. بزنیم معروف ترین مثال کد نویسی، بزرگش کنم و این ترمینال برداریم. خب شما ممکنه که این لایبرری رو نداشته باشین بای دیفالت توی ویندوز. برای نصب کردنش میزنیم pip install pypy win32. that's it. اینو میزنیم. برای من فکر کنم نصب شده already. اوه نشده بود. راحت نصب که شد میگیم python say it hello world. awesome. خب ما که hello world نمیخوایم، بزنیم یه کار دیگه قشنگ‌تر بکنیم. بیایم بگیم که این تکسی که ما میخوایم رو از یوزر اینپوت بگیره. بزنیم system rv1. بزنیم hola. yes. دیگه چیکار میتونیم بکنیم؟ بذارینم فارسی بزنم ببینم چی میشه.
سلام. این تا حالا امتحان نکردم. میگم زبان فارسی نداره ولی ورژن هایی از این هستش که زبان عربی و چاینیز و فرنچ و اسپانیش و اینا رو کاور میکنن. خب قسمت بعدی میخوام یه کاری کنیم. بیایم بریم ویکیپدیا. خب بیایم ویکیپدیا رو بریم اگه بتونم تایپ کنم wikipedia.com. فارسی متاسفانه کار نمیکنم. بیایم ببینیم article of today چیه. article of today جان فیتزوالتر. خب الان بکن من مثلا میخوام وایس اوور کنیم. میتونیم اینو خیلی شیک کپی کنیم بریم تو سیت و همین میتونیم تو کامند لاین بدیم بدیم چی میشه. جان خیلی دوستش نداشت به خاطر اینکه این الان به خاطر اسپیس هایی که داره فقط اولی رو گرفت ولی ما خواستیم همه رو بدیم. میتونیم اینو یه دونه کوتیشن اولش بدیم یه کوتیشن هم آخرش بدیم. John Fitzwalter, 2nd Baron Fitzwalter, c. 1315 to 1361, was a prominent Essex landowner who waged an armed campaign against the neighbouring town of Colchester. With connections to the powerful de Clare family, who had arrived in England at the time of the Norman conquest, the Fitzwalter family was of a noble and ancient lineage. They held estates across Essex, as well as properties in London and Norfolk. John Fitzwalter played a prominent role during the early years of King Edward II's wars in France. Fitzwalter's dispute with Colchester was exacerbated when townsmen illegally entered his park in Leston. In return, he banned them from one of their own log mills. In 1342, he ransacked Colchester, destroyed its market, and besieged the town, preventing anyone from entering or leaving. In 1351, he was arrested and imprisoned. ما کیلش میکنیم. اینو حواستون باشه دیگه این وقتی که یه تکست بلند بهش بدیم این کار میکنیم. حالا چیکار کنیم که اینو بتونیم به صورت mp3 سیو کنیم. تو مک خیلی راحته. تو ویندوز باید من یه سرچی بکنم میریم اپیزود بعدی. خب اینو بهتون نشون میدم. دو تا چیز میخوایم کار کنیم. یکی اینکه به جای اینکه من برم اینجا تکست رو کپی کنم یه کدی بنویسیم که بیاد صفحه های پربیننده ویکیپدیا رو پیدا کنه به زبان انگلیسی و این صفحات رو بیاد مثلا قسمت اینتروداکشن یا اون هدر ویکیپدیا رو تکستش رو برداره بخونه وایس اوور کنه و اون وایس اوور رو به صورت mp3 سیوش کنه. کار جالبی میشه برای کسایی که وقت نمیکنن مثلا آرتیکل دی مثلا ویکیپدیا رو بخونن یا مثلا میتونیم بی بی سی هم این کارو بکنیم. میتونیم بریم سی ان ان مثلا میتونیم یه کدی بنویسیم به جای اینکه خبرهای اول سی ان ان رو بشینیم بخونیم. میتونیم مثلا انتونی فاوچی مثلا چی گفته فکر کنم زدم به مثلا انتونی فاوچی چی گفته به جای اینکه مثلا اینو بشینیم بخونیم برای کسایی که مثلا سخت کارشون میتونیم این سرویس رو درست کنیم که این تکست رو اتوماتیکلی بریم از I'm Sarah Seidner in Minneapolis. In Atlanta, Georgia. Buffalo, New York. Lamar Jimenez in Houston. Louisville, Kentucky. Tulsa, Oklahoma. CNN و ما میتونیم این تکست رو از اینجا برداریم و مطمئن بشیم که به خاطر اینکه اینجا تریپل کوت نداره ما تریپل کوت میذاریم که مشکل دابل کوت ها رد بشه. اینجا هم تریپل کوت میذاریم و این ترمینال رو باز کنم. تا الان میخوایم هم بشیم خبر CNN بخونیم. Asked to give his unvarnished view on where the U.S. is in its fight against COVID-19,
Dr. Anthony Fauci said it really is a mixed bag, Fauci. adding that some states are doing well while others are now a problem. You have a very large country, very heterogeneous, major differences, for example, between the New York metropolitan area and Casper, Wyoming, but it's clear, Fauci said, we've been hit Fauci. badly. Fauci described the rise in cases in some parts of the country as a disturbing surge of infections. Right now, for example, the New York metro. یه همه چی الان درباره کرونا دیگه. ولی خب این اپلیکیشنش رو دیدین؟ حالا قسمت بعدی میخوایم روی کدی کار کنیم که اینا رو اتوماتیکلی یک پایتون کد بنویسیم که برای این وبسایت رو اسکرپ کنه، اسکریپ کنه و اینکه این تکست رو برای ما در بیاره، این تکست رو بدیم به ماشین برامون بخونه و این وایس رو به صورت MP3 سیوش کنیم. و فکر کنیم مثلا اپلیکیشنی که مثلا میتونیم کار بکنیم اینه که میتونیم بریم وبسایت های معروف خبری یا وبسایت علمی، بریم روزانه مثلا اینا رو اسکریپ کنیم وبسایتشون رو و تکستشون در بیاریم به صورت وایس بکنیم و سرعت بیشتر مثلا میتونیم اینو به صورت سرویس ارائه بدیم، مثلا تو توییتر بزنیم یا تو تلگرام بزنیم یا تو واتساپ پخشش کنیم. خب امیدوارم خوشتون اومده باشه. اگه نظری چیزی داشتین لطفا در کامنت ها قرار بدین. اگه دوست داشتین لایک، دوست نداشتین دیسلایک. کدو میذارم توی گیت هاب پروژه و روش کار میکنیم توی اپیزود بعدی. اگه این سرویس فارسی هم وجود داره، اگه میدونین لطفا تو کامنت ها خبر بدین به من، حتما سعی میکنم ازش استفاده کنم. من ندیدم، من عربیشو دیدم ولی فارسیشو تا الان ندیدم. خیلی ممنون، تا اپیزود بعدی. فعلا.